این یادگاریه؟ بله دوستان همیشه در صحنه رفتن اونجا رفت نمیکنن به هیچ کار نداره از این من خیلی وقت پیشه؟ نه تاریخ دارم
اینجوری رفتن اونجا بعد؟ رفت نمی‌کنم به هیچ جوری. کار نداره از یه مال خیلی وقت پیشه؟ نه. تاریخ دارم. تاریخ نداره. 69 وقت در بالا تا اون بالا هم رفت. دیگه اون موقع اینجوری بازدید و اینا نبوده دیگه احتمالاً. نه. چند سالی که اینجا بسته بود سربازا اینجا بودن. کیف کردم. گند دادن به تاریخ